سلام بچه‌ها، میشم بسستم. حالتون چطوره؟ امیدوارم حال دل تک تکتون خوب باشه. من و مبینا امروز اومدیم اینجا بولینگ بازی کنیم. بازیمون هم شرطیه. شرط سر چیه؟ اگه آمیزم بلده نشستم به در نگاه میکنم. نه خب مسئله نه، ولی سر یه نهار میخوایم بازی کنیم. مبینا هر هفته از ما پول تو جیبی میگیره، باید با پول تو جیبی خودش برای من و مامانش و خودش و اینا نهار بگیره. امروز قبل از هر چیزی خواهش میکنم چنل رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، با ما همراه باشید. بریم ببینیم که کی میبازه. خب آقا اینجا باید کفشای مخصوص داشته باشیم که رفتیم از اونجا گرفتیم. کفشامونو عوض کنیم. اینجا باید اسممون رو بنویسیم روی تابلو ببینیم که کی برنده میشه. اولین نفر چون من اسممو نوشتم، اولین نفر من. چرا اولیای من همش فقط یه دونه میخوره؟ اصلا معمول نیست. میشه دیگه آقا چیکار کنم؟ بازی حرفه‌ای نیستم که. فقط اولیه رو خوب زدیم. سوراخاش گوشی که انگشتم نمیره تو. نمیشه، یا اولش خراب میشه یا دومیش. سبکاشو بنده بابا. خسته نباشی. No! God, please, no! No! اینجوری که معلومه نه اصلا وقتمون هدر ندیم. من بردم، باید دوام بخریم. به من میخندید چی شد؟ الان میخوام آفرین. یه دونه موسیقا بزنم. اگه زدی جایزه داری. اگه یه بار با یه ضربه همش انداختی یه دونه آیفون برات می‌خرم. نه نمیخوام. به خدا می‌خرم. اگه با یه ضربه همش رو بده. بچه ها میتونیم بکنیم ها. You could try to play it, but you're never gonna be. ولی گفتم خوب می‌ذارم الان دستم رو امتیاز داری. Break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. سب کنید. به خدا نمیدونم چی شده با من نمیدونم چرا نمیدونم. سبکاشو بردار بنداز وسط. خیلی دوست داشتم ولی پیشتون باشم. You got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no get. به تو خندیدم الان سر خودم شد. I'm ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save. آقا ببینید چقدر جیرزنه. من اونجا دارم بهش یاد میدم، میگم از کجا بنداز، دیگه پات رد کردی از خط. به خدا بچه ها واقعا رد کرد. سری بعد از این بدایی میکنم ببینید. جیرزن مبینا جیرزن. یکیش میماره یکیش میماره، کدومشو بزنم؟ جفتش که نمیشه. آقا اون یه ذره نده.
میدونم تفلک دخترم سنگینه این وزنها براش، ولی اگر باخت پولشو بعدا بهش پس میدم. نمیشه اگه یه بار با یه ضربه خندش نزنی باید پول نهار رو حساب کنی. نه این نامردیه. برد و باخت امتیاز بوده، امتیاز تو باختی باید پول نهار بدی. برو بزن گرزایی نکن. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another آفرین خوب میزنی، دومی رو خراب میکنی، یا اولی رو خراب میکنی دومی رو خوب میزنی. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. بچه هازیه داره. Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to یه دست دیگه میزنیم. see who can put up more blinding lights. The kids all wish away. 10 تا دونه توپ اونجا با یه ضربه 7 تاشو بندازی یه دونه آیفون برات میخرم. ویدیوش هم میگیرم همه بیارم. The month 'cause they want presents. آقا اینجاست دیگه. آره بچه شما شاهدید. Inside this year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not بچه ها توپه با من مشکل داره، اینو بهتون میگم. همش یه دونش میمونه یا یه دونش یا دوتاش میمونه. نقطه‌شو زدم پایین. دیدید بچه ها؟ آقا 9 تاشو انداخت پایین. آقا من طبق قولی که دادم با یه ضربه 7 تاشو گفتم بندازه 9 تاشو انداخت. من یه دونه آیفون برای این میخرم. ببینیم به قولش عمل میکنه یا نه. شک نکن. نگفتم که آیفون چی آیفون چند. نه نگفت. یه آیفون برم. حالا تو چی میخری؟ به خدا شانسی بود. آیفونه رو باختم، دستم میلرزه دیگه نمیره، ولی خب میخرم براش، قول دادم بهش. من به این بچه هیچ وقت قول نمیدم، اگر چیزی رو که قول بدم سرم بره اون کار رو براش انجام میدم. ای خدا اومدم یه حرکت جدید بزنم نشد. حالا شما اینجوری تو انداختید بنویسید. بچه ها راستی اینجا کسایی که تو همه رو انداخت. همه رو انداختم بچه ها. ببینید اگه اون موقع حساب نمیشه میگوید 8 تا انداختی حساب نمیشه، من همش میداختی. الان همش انداختم. داشتم میگفتم آقا کسایی که تو اتریشن اینا اطراف لینز تو مجتمع پولیسیتی، اینجا تو مجتمع پولیسیتیه، ساعتی 24 یورو، هر نفری 12 یورو پول میگیرن بابت همین بولینگی که میای بازی کنی. قیمتشو گفتم که کسایی که اگه دوست داشتن بیان سر بزنن بازی کنن. خب آقا میخوایم بریم مبینا نهار رو بهمون بده، بریم مامانشو بگیریم، بریم نهارمون رو بخوریم، بریم ببینیم که چی نهاری بهمون میده. من که نودل کره‌ای میخوام، بریم نهار باختن مبینا رو بخوریم. شوخی قشنگی. شوخی قشنگی بود. میگه شوخی قشنگی بود. ولی نه اینطوری واقعا. بریم غذا رو ببینیم کدوم غذا رو میخوریم، حساب کنم نه میخره، دختر خوبیه. اینم غذای باختگی مبینا خانم، نودل با گوشت مرغ. دست در نکنه بابا. خواهش میکنم. ولی من سر یه آیفون بردم. آیفون هم برات میخرم، نگران نباش. من نگفتم آیفون چند، ولی خب میخرم بدون آیفون. خب بچه‌ها اینم از بازی بولینگ من و مبینا. نهار رو مبینا باخته و من یه آیفون بهش باختم که حتما از همینجا قول میدم ماه بعدی اون رو گرفتم براش میخرم، ویدیوش هم میگیرم، شما هم ببینید که زیر حرفم نمیزنم.
امیدوارم این ویدیو لذت برده باشید، خوشتون اومده باشه. کانال سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، یه انرژی به ما بدید که ویدیوهای بهتری براتون بسازیم. لایک کامنت یادتون نره، کامنت بذارید ببینید میثم